پلیسی هم که میاد با اونا همدسته و شما رو تهدید میکنه به بازداشت و میبرمتون و پاسپورتتون رو میگیرم و یه دختر خوشگل مشکل و ترگل مرگل میاد بغلتون میشینه و شروع میکنه باهاتون به خوشو بش کردن و در یک طرفت العینی که اصلا خودت نمیفهمی چجوری کیفتو میزنن. هیچ اقامت تضمینی وجود نداره، همه چی بستگی داره به تکمیل بودن پروندهتون و اون افسر اداره مهاجرت. سلام بچه ها، خیلی خوش اومدیم به یک ویدیو دیگه از ازمیر لایف استوری. امروز میخوام در مورد کلاهبرداری یا کلاهگذاری سر توریستای ترکیه صحبت کنم. توریستایی که از همه جا بیخبرن و میان یه چند روزی و توی ترکیه خوش بگذرونن، ولی متاسفانه به دلیل عدم آگاهی از یه سری از مسائل که خیلی هم مهمه سرشون کلاه گذاشته میشه. چون ترکیه برای ما ایرانی‌ها خیلی در دسترس و راحت هستش، از اونجایی که ویزا هم نمیخواد و خیلی راحت میتونیم یه بلیط بگیریم و بیایم ترکیه، یه مقصد گردشگری خیلی خوبی برای ما ایرانی‌ها هست که هر ساله بیشترمون میایم برای مسافرت به ترکیه. ولی خب این وسط باید مراقب یه سری سوء استفاده ها باشیم که اونا رو من دونه دونه براتون اسم میبرم. اولیش اینه که حتما برای همه شما پیش اومده که یه مسیجی براتون میاد از آژانس های ایرانی که تور استانبول، تور آنتالیا مثلا ایکس مبلغ 5 میلیون تومان. اول از همه گول اینو نخورین، به شما میگن 5 میلیون یعنی حداقل قیمت رو میگن، ولی مطمئن باشید که هتلی که شما رو میبرن هتل خوبی نیست. بیشتر این هتلایی که به شما آفرشو میدن تو جاده استقلال و خیابون تکسیم هستش که هتلای داغونیه، داغون 4 ستاره 3 ستاره که توش پر از ساس و جونوره که بعد از اینکه برگردیم باید یه دو درمون درست حسابی هم خودتون رو بکنین. نمیگم همشون اینجوریه، ولی هتلی که به شما، یعنی آفری که به شما میدن به مبلغ 5 میلیون 6 میلیون با بلیط و هتل، مطمئن باشید، شک نداشته باشید که هتل به درد بخوری نیست. پس اونا رو بذارید کنار و همیشه هم من به همه میگم که اومدن به ترکیه واقعا کار سختی نیست. با تور نیاید و سعی کنید خودتون بیاین و جاهای دیدنی رو قبلش از همون تهران یا از همون ایران که هستین خودتون بررسی کنین، ببین کجاها میخواین برین، یادداشت کنین، یه برنامه‌ریزی برای خودتون بکنین، یه بلیط بگیرین خودتون بیاین، هتلتون هم خودتون انتخاب کنین. ولی اگه نه، حالا با تور میخواین بیاین، از این تورای ارزون نگیرین. مسئله بعدی در مورد کمک هزینه است. خیلی ها هستن که میگن اگر شما بارمون رو ببرین یه کمک هزینه‌ای برای شما در نظر میگیریم. مثلا شما این بار مجاز من رو، خیلی هم تاکید دارن که مجازه، این بار مجاز من رو ببر، مثلا پول بلیتت رو من میدم، یا مثلا 3 میلیون 4 میلیون کمک هزینه سفرت رو من میدم. به نظر من، یعنی من باشم، هیچ وقت این کار رو نمی کنم، به خاطر اینکه اون بار رو به شما نشون میدن، میگن این بار ما معقوله، نمیدونم چاییه، برنج، شوینده است، ولی شما نمیدونین که توی اون چمدونی که داره به شما میده چه چیزی رو جاساز کرده. و وقتی که شما میخواین از فرودگاه رد بشین، اگر چیزی باشه که مجاز نباشه دردسرش با شما میشه. حالا اگه مواد مخدر باشه که هیچی دیگه، باید حالا بیا و ثابت کن که این بار رو من گرفتم و این مال من نیست، و تا ثابت کنی کلی اذیت میشی و سفرت کوفتت میشه. پس به نظر من به خاطر 4 میلیون 3 میلیون 5 میلیون این بارهای مردم رو قبول نکنین. خب حالا بلیتتو میگیری، به سلامتی و میمنت راهی میشی به سوی ترکیه و سوار هواپیما میشی و میرسی ترکیه، حالا چه استانبول چه شهرهای دیگه. هتلتو گرفتی و وسایلتو میذاری داخل هتل. این رو در مورد هتل بگم که همه پول هاتون رو توی صندوق باکس هتل نذارین، یه مقدارش همراهتون باشه، یه مقدار کمش، یه مقدارش رو توی هتل بذارید. و این که پاسپورتتون، بچه‌ها پاسپورتتون رو حتما ازش یه کپی بگیرید و کپی اونو همراهتون داشته باشید.
که وقتی میرید بیرون به عنوان توریست میگردین و میچرخین، اگر خدای نکرده پلیس بهتون گیر داد، شما رو به عنوان، اگر مدرک شناسایی نداشته باشین که برای توریست ها مدرک شناساییشون پاسپورت هستش، اگر نداشته باشین اون موقع فکر میکنن که شما غیر قانونی اومدین. حالا وسط این بحث داغمون اینم بهتون بگم که اینجا تخفیفات زارا و برشکا و یه سری از این برندا شروع شده. منم میخوام برای بچه های اینستاگرام استوری بگیرم، به خاطر این دارم میرم یه مرکز خرید خوبی توی ازمیر که بقیه بحثمون رو اونجا ادامهش رو بهتون میدم. یه کمی هم مرکز خرید رو بهتون نشون میدم. آقا دیگه اینقدر حرف زدم دهنم خوش شد، گرسنم شد، هیم چرخیدم اینجا تو این مرکز خرید. اومدم اوهانس برگر. برگراش خیلی خوبه بچه ها، بهتون پیشنهاد میکنم اگه اومدید این اوهانس برگر رو امتحان بکنید. مسئله بعدی در مورد خرید از جاهای متفرق است. سعی کنین که اصلا از جاهای متفرقه مثل همون مغازه ها و خیابون های توی کوچه پس کوچه و حالا تو خود خیابون های اصلی استقلال و تکسیم اصلا خرید نکنید، چون قیمت ها رو چند برابر میندازن به آدم. بهترین جا برای خرید کردن توریست همین مراکز خرید هستش. یک عالم مرکز خرید هست توی شهرهای بزرگ ترکیه که قیمت برندها تو همه مرکز خریدها یکی هستش، فرقی نمیکنه، فقط تنوعش بسته به بزرگی و کوچیکی اون مرکز خرید متفاوته. اغلب توی جاده استقلال و نمیدونم اینا چیزای فیک بهتون میفروشن با قیمت اصلیش. نکته بعدی که اونم خیلی خیلی مهمه در مورد گرفتن اقامت هاست. بهتون میگن که آی بیایم ما اقامت دانشجویی رو تضمینی براتون میگیریم، نمیدونم اقامت ملکی رو، اصلا هر اقامتی رو و علل خصوص اقامت کاری رو ما تضمینی براتون میگیریم. اصلا همچین چیزی وجود نداره، هیچ اقامت تضمینی وجود نداره. همه چی بستگی داره به تکمیل بودن پروندهتون و اون افسر اداره مهاجرت. یه مورد رو بخوام براتون مثال بزنم در مورد اقامت کاری هستش. میان براتون با این شرکت ها گاوبندی میکنن و براتون اقامت رو میگیرن، بعد اون کارفرما میاد یک ماه بعد شما رو از کار اخراج میکنه، بیکار میکنه. یا اینکه طرف میگه که من براتون اقامت کاری میگیرم، باید اول هزینهشو بدی، هزینهشو میدی، بعد میگن که نه مثلا قبول نکردن و شما حتما باید پول پرداخت کنی. اصلا همچین چیزی وجود نداره. خیلی مراقب باشین در مورد اقامت ها. توی ویدیوهای قبلی در مورد اقامت ملکی، اقامت کاری براتون ویدیو تهیه کردم، حتما ببینید اونا رو. آقا یه دونه همبرگر با یه دونه آب و همین یه همبرگر و آب شد 316 لیتر. سسش هم که اکسترا حساب کرد دیگه. یعنی شما میخواین بیاین اینجا اگه 3-4 نفر باشید قشنگ نزدیک 2-3 تومن باید بدین بابت همبرگر. قشنگ نکته بعدی که باید بهش دقت بکنین، اگر کوله پشتی چیزی داریم مثل من الان از پشت انداختم کوله پشتیمو تو مراکز خرید و اینا، خب امنه، هیچ اشکالی نداره. ولی اگر به خصوص در استانبول میرین خیابونای، دوباره تاکید میکنم، تکسیم و استقلال، جاده استقلال، اصلا کوله هاتون رو این شکلی پشتتون نندازید. سعی کنین که اصلا کیف کمری داشته باشین و اینکه اگر هم کوله همراهتونه، کوله هاتون رو از جلو آویزون کنین، چون در یک طرفت العینی که اصلا خودت نمیفهمی چجوری کیفتو میزنن. بعد اینکه تو این خیابونا اصلا بار و کلاب و اینا نرین بچه ها، به خاطر اینکه بار و کلابای اونجا 90%شون میخوان جیبتون رو خالی بکنن. چجوری؟ اینجوری که شما رو میبرن اونجا، اغلبم کسی بهتون پیشنهاد میده، یا اگرم کسی پیشنهاد نده همینجور تو خیابون که دارین میرین بهتون میگن که مثلا بیاین بار برنامه از کلاب فلان، شما هم از همه جا بیخبر میرین اونجا و
یه دختر خوشگل مشکل و ترگل مرگل میاد بغلتون میشینه و شروع میکنه باهاتون به خوشو بش کردن و نمیدونم اگه میخوای باشم بیشتر پیشت نمیدونم یه باتل مشروب بگیر و تو هم با خودت فکر میکنی که خب چه اشکالی داره، حالا یه باتل مشروب میگیرم فوقش میشه 2000 لیر دیگه، نه 3000 لیر دیگه، چیزی نمیشه که. ولی نه، شما 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت وقتتون اونجا میگذرونید، موقع حساب که میشه میبینی میخواد مبلغ رو به دلار و یورو ازت بگیره که کلی هزینت میشه، یعنی 10 برابر اونو باید بدی به جای 2-3 هزار لیر. اینجوری تلکه میکنن آدم ها رو. حالا شاید با خودت بگی که مگه شهر هرت اون گفت مثلا انقدر بده من نمیدم پولو بهش. اول که تهدید میکنن میگن زنگ میزنیم به پلیس، بعد تو میگی خب باشه زنگ بزن منم براش توضیح میدم. مثلا وقتی که زنگ میزنن به پلیس، اون پلیسی هم که میاد با اونا همدسته و شما رو تهدید میکنه به بازداشت و میبرمتون و پاسپورتتون رو میگیرم و خلاصه میترسوننتون و براتون دردسر میشه و مطمئن باشید که مجبورتون میکنن که این مبلغ رو پرداخت کنید. پس پلیس های اونجا هم با این بارو کلاب های تقسیم و استقلال همدست هستن. این رو شاید فکر کنید که مثلا برای جوونا پیش میاد، اینم خیلی مهمه. بچه یه همسایه ما داریم، همسایه امریکاییمون هست، از امریکا خونه خریدن همسایه ما شدن. اون برای من تعریف میکرد یه آقای هستن تقریبا 60-70 ساله، سن بالا رفتن و دوچار این داستان شدن. پس اگه جوون هستین، میان سال هستین، سنتون هر چقدر هست حواستون رو جمع کنید. بچه من دارم انقدر راه میرم به خاطر اینه که میخوام پله برقی رو پیدا کنم برم پایین و از اینجا بیام بیرون. اینجا که چیز به درد بخوری پیدا نشد واقعا. تو تخفیفات انقدر قیمت ها رو میبرن بالا که وقتی تخفیف هم میذاره قیمتش خیلی زیاده. گفتم بیام و برای بچه های اینستاگرام استوری بگیرم، قیمت ها رو بهشون بگم که پول این تخفیف ها رو نخورین و این بلیط های گرون رو به خاطر این تخفیف ها نگیرین. نکته بعدی که باید بهش دقت بکنید تاکسی ها هستن بچه ها. تاکسی ها علل خصوص در استانبول خیلی ممکنه شما رو ببرن دور بزنن و یک مسیر 20 دقیقه‌ای رو برای شما در حدود مثلا چه میدونم 40 دقیقه حساب بکنن. اینا تاکسی متر دارن. اولا که نباید باشون طی بکنین قیمتو، دوما اینکه مراقب باشید که وقتی تاکسی متر رو میزنه، یعنی خودتون هم اگه اینترنت داشته باشین میتونین مسیر رو بزنین توی گوگل مپ و حواستون به مسیر باشه که این نبره بی خودی شما رو دور بزنه که اضافه تر بخواد ازتون پول بگیره. حالا شاید بعضی هم این وسط به فکرشون بیاد که از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده کنن. ببینید اگر توی استانبول باشین که انقدر ترافیکه و انقدر بزرگه که استفاده از وسایل حمل و نقل عمومی به جای تاکسی وقت شما رو میگیره و اصلا به درد توریست نمیخوره. اما توی ازمیر یا شهرهای دیگه چون ترافیک کمتره و شهر کوچیکتره، من بهتون پیشنهادش میکنم که از وسایل حمل و نقل عمومی استفاده بکنین. تمامی این مطالبی که بهتون گفتم که مراقب باشید بیشتر توی شهرهای بزرگ ترکیه اتفاق میافته. شهرهایی مثل ازمیر، آنتالیا، اینا شهرهای به نسبت امن‌تری هستن، اما اینا هیچ کدوم باعث نمیشه که شما حواستون رو جمع نکنید. امیدوارم که مطالب این ویدیو هم به دردتون بخوره، بتونین ازش استفاده کنین. خوشحال میشم که دکمه لایک رو بزنین، خیلی برای ما پوان مثبتیه. و اینکه اگر سابسکرایبمون نکردین لطفاً سابسکرایب کنید، دکمه زنگوله رو هم بزنید که ویدیوهای جدیدمون رو بهتون اطلاع بده. خیلی دوستتون دارم، مراقب خودتون باشین. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.